قدم زدن به سوی مسجد. برای چی؟ از این محروم شدیم. میدونین برای چی است؟ علتش گناه است، گناه زیاد. ظلم زیاد شد، حق مردم خوردن زیاد شد، زنا زیاد شد، ریبا، پراتسین خوری، سود خوری زیاد شد، عاق پدر و مادر زیاد شد، ریا زیاد شد، فریب و مکر زیاد شد. همه همینا سبب شدند که الله ما را امروز از این مساجدش، از درهای رحمتش، از خانه خودش محروم کرد. چرا در این مسجدها بسته شد؟ نماز روز جمعه در دولت است که زیاده از 85% غیر مسلمان است. در قیاس با دیگر دولت‌های دنیا موافق آمار از 5 تا 7% گرفتاران کووید 19 فوتیدند. اما قانون این دولت ادای نماز جمعه را در اکثریت مسجدها منع نمی کنند. در مسجدها روز جمعه 3 مرتبه نماز را می گذارند، یعنی 50 نفری 150 نفر نماز را در یک مسجد می گذرانند. برادری از آلمان به من زنگ زد، گفت که پدرم پیش از این کسلی ها در تاجیکستان یگان نماز را در خانه نمی خواند و روزهای اول بسیار غمگین بود از نرفتن به مسجد. اما روز از روز عادت کردند، یعنی امروز حتی دل از آن درد نمی کند، وجدان عذاب نمی دهد از آن که نماز را در مسجد نمی خوانند، حال آن که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند کسی که اولی روز یا اولی شب به سوی مسجد رود، هر صبح و هر شام که می رود الله برایش در بهشت مهمان سرای آماده می سازد. اندیشه کنیم، یک بار اندیشه کنیم، آیا الله به نماز ما نیاز دارد؟ افسوس که از نادانان شدیم. روز نصیحت برادر همزبان را در فیسبوک گوش کردم. با احساس در این مورد صحبت داشت. چرا ما نمی اندیشیم که در خانه الله برایمان بسته شد، نه از جانب کسی و نه از جانب چیزی، بلکه الله نمی خواهد این گونه نمازگزاری ما را. رسول الله صلی الله علیه و سلم جای می فرمایند اگر آدمان به نماز دیر آیند، سستی ورزند، پس در آخر الله آنها را از پسماندگان می گرداند. در سوره نیسا آیت 142 چنین آمده است: منافقان الله را فریب دادن می خواهند و حال آن که الله آنها را مناسب فریب و مکرشان جزا می دهد و چون به نماز برخیزند با سستی برخیزند و برای خود نمایی نماز کنند و در نماز جز اندک الله را یاد نکنند. در سوره جمعه آیت 9: ای کسانی که ایمان آورده اید، چون از آن نماز روز جمعه گفته شود به نماز بشتابید و خرید و فروش را ترک کنید، اگر دانا باشد این کار برایتان بهتر است. غیر از این، آنهایی که می اندیشند که به خواندن نماز هم جنت انتظارشان، سخنان الله را می رسانم. در سوره مدثر آیت 42 چنین آمده است که چه چیزهای شما را به جهنم آورد، یعنی به دوزخ آورد؟ می گویند ما از نمازگزاران نبودیم. و در نهایت سوره منافقان آیت 9 را می رسانم: ای کسانی که ایمان آورده اید، اموال و اولادتان شما را از ذکر الله به خود مشغول ندارد که هر کی چنین کند زیانکار است. و در آیت 11 این سوره چنین آمده است: چون کسی اجلش فرا رسد، الله مرگ او را به تأخیر، یعنی دیرتر نمی افکند و الله
به کارهایی که میکنید آگاه است. اکنون بیاندیشیم در این مسجدها را کی محکم کرد؟ آیا بجز الله کسی میتوانست این کار را کند؟ ما و شما نه، بلکه الله نمیخواهد نمازی مثل ما و شما را. مرگ فرا میرسد، اما امکان طلب بخشش از الله در خانه الله افسوس که نمیرسد.